با عرض سلام خدمت دوستان عزیز، با ادامه مبحث HTML و CSS در خدمتون هستم. این جلسه میخوام در رابطه با لینک و ایمیج صحبت بکنیم، دو تا عنصر خیلی مهم داخل صفحات HTML. خب اول چیزی که هم راجع به صحبت کنیم بحث لینک. بچه برای لینک شما باید از تگ A استفاده بکنید و جالبه که تگ A مونو اتریبیوتش رو نیورد. جالبه، حالا آورد. لینک یه دونه اتریبیوت داره به نام href. یه اتریبیوت لازمه، یعنی شما نمیتونید تگ A رو بنویسید بدون href، اصلا معنی نداره. ما برای هر تگی یه سری اتریبیوت الزامی داریم، یه سری اتریبیوت اختیاری داریم. href تو اتریبیوت در واقع الزامی A، یعنی شما حتما باید اینو بنویسینش. خب من اینجا چیزی هم بنویسم. بچه ما چند مدل تگ هم داریم، تگ لینک داریم. این چیزی که الان میخوام راجع بهش صحبت بکنیم اکسترنال لینکه. اوکی، اکسترنال لینک یعنی قراره ما رو هدایت بکنه به یک صفحه بیرون از این صفحه که هستیم. به عنوان مثال من میسم https رفرش میکنم. آبا بخش متن داخل تگ لینکمون رو ننوشتم. این هم متن میشه که بین تگ A قرار میگیره. اگر رو این کلیک بکنم صفحه گوگل بر من باز میشه. بس به این میگن اکسترنال لینک. بچه یه نکته ای که داره، بچه ها وقتی روش کلیک میکنید رو همون صفحه باز میشه. میتونید یه کار کنید توی یه صفحه جدید باز بشه. برای این کار یه اتریبیوت دیگه داریم به اسم تارگت. میتونید بزنید آندرلاین بلانک. این رفرش میکنم، الان طرف توی صفحه جدید بازش کرد. پس این تارگت، این اتریبیوت هم شما دارید که بتونید دقیقا تغییرش بدید. یه مورد دیگه تگ داریم بچه ها، من ببینید. خب یه مدل دیگه تگ داریم، اینترنال تگ هستن اینا که فقط شما رو به یک سایت خارجی دیگه هدایت نمی کنن. اینترنال لینک. لحاظ ظاهری هیچ فرقی بچه با چیز نداره، تگ اکسترنال نداره. مثلا من میخوام بزنم go to second page، مثلا اسمشو بزنم. چه فرقی میکنه؟ اینجا یه آدرس شبیه میدیم، میزنیم second.html. این second.html کجاست بچه ها؟ من میام اینجا تو همون فولدری که پروژه هم هست یه صفحه جدید درست میکنم، second .html. همینا کپی کنم بیارم اینجا. خب ایناشو بردارم، فقط اینجا میرسم سکند html. اسپیکن پیج. حالا من اگه اینجا کلیک بکنم، داخل روی این لینک کلیک بکنم، این در واقع صفحه من دوم من که داخل همون فولدر پروژه باز میشه. ببینید بچه‌ها، من یه تگ بیار بزنم اینجا که بره خط بعدی، که دیگه هم بذارم. راجع به اینا بعدا صحبت میکنیم که چرا این دوتا به کنار هم قرار گرفت. ما دو جور المان داریم توی صفحه، یکی بلاک لول هستن، یکم این لاین لول هستن. اینا رو بعدا صحبت میکنیم راجعش. اگه من روی این کلیک کنم میره توی سایت خارجی، به این میگن اکسترنال لینک. اگه روی این کلیک بکنم یه صفحه باز میشه که تو همون فولدر خودم قرار داره، پس به این میگن اینترنال لینک. به این هم شما میتونید اتریبیوت تارگت بدید بچه‌ها، تارگت بلانک، آندرلاین بلانک. یه صفحه دیگه باز میشه. پس ما این دو مدل لینک رو داریم، اینترنال لینک و اکسترنال لینک.
تگ بعدی که میخوام راجع بهش صحبت کنیم بس ایمیج بچه شما میخواد داخل صفحاتتون بعضا عکس بذارید. خب چجوری میخواد این کار انجام بدید؟ خب من این در اینو میبینم فاصله بدم که با والی قطعی نشه. خیلی خب یه تگی داریم به نام آی ام جی بچه ها. دو تا اتریبیوت الزامی داره. الزامی که نه، یک احساس سورسشه که الزامیه، یعنی شما سورس عکس رو بدید. یه دونم در واقع اتریبیوت داره به نام آلت. آلت خیلی میتونه مهم باشه. این بالا نگاه کنید چی نوشته بچه ها. This attribute defines an alternative text description of the image. یعنی چی؟ یه جایی شاید عکس شما نمایش داده نشه، سرعت اینترنت پایین باشه، مرورگر مشکل داشته باشه، عکستون اصلا مشکل خورده باشه، پاک شده باشه توی سرورتون. دیدید دیگه خودتونم دیدید به جای عکس میاد یه متنی رو نمایش میده. این همونه، آلت همون کار همونه. خیلی مهمه حتما آلت برای دقیق عکساتون حتما بذارید. ما دو جور روش داریم برای اینکه شما بخواید عکس بدید. یه روش اینه که شما عکس داخل همون فولدر پروژهتون باشه. مثلا من اینجا یه عکس گذاشتم، بذار من یه پوشه درست کنم، اسمش رو بذارم IMG. این عکسمو بفرستم بره تو IMG. سورس رو چجوری میدید بچه ها؟ میزنم IMG و آدرس این هم مثلا میذارم C. اوکی؟ پس آدرس رو میدید. آدرس تو اگه تو همون فولدر پروژهتونه که به این صورت میدید، آدرس نسبی میدید بهش. من خوش خواهی میکنم یه لسته موبایلم زنگ خورد. خب داشته میگفتیم که ما عکسامون دو مدل میتونن آدستهی داشته باشن. یه آدستهی به این صورته که سرانه بشن آدستهی نسبی ریلیتیو که در حقیقت عکسمون تو خود پروژه در حقیقت فولدر پروژهمون قرار داره. یه مدل دیگه هم داریم، حالا جلوتر میبینیم. شما میاد از یه آدرس بیرونی استفاده میکنیم. حالا میبینیم فعلا اینو ببینیم بچه ها. من این عکس رو بیارم اینجا نمایش بدم. یه همچین عکسیه. شما میتونید بین دو تا اتریبیوت دیگه هم بدید. مثلا میتونید طولش رو مشخص کنید. مثلا میگم 300 پیکسل. یه ذره طولش بزرگتر میشه. یه اتریبیوت دیگه هم داریم. میتونید ارتفاعش هم مشخص بکنید. مثلا 500. ولی خب اینو دقت داشته باشید که طول عرضی که میدید با دقت نسبت طول عرض تصویر یکی باشه که عکستون به هم نریزه. این حواستون باشه. اما روش دوم آدرسه چجوریه بچه ها؟ اینو ببندم. اصطلاحا بهش میگن استفاده از لینک بیرونی. من برم لینکش رو کپی کنم بیارم. بچه من آدرسش رو آوردم. یه همچین آدرسی داره. آدرس مثال ها. شما میتونید هر لینکی باشه توی پروژه هاتون. من از آنسپلش استفاده کردم. یه عکس رندوم میخوام درباره آب و طبیعت به من بده. اینو کپی میکنم. میرم توی سورس هم میذارم اش بچه ها این شکلی. آلت هم میذارم مثلا واتر. خب پس یه همچین شکلی پیدا میکنه بچه. فرقش با باله چیه؟ تو باله ای آدرسه به صورت نسبی بود نسبت به پروژه همون فولدری که داخلشیم. این مثل یه لینک بیرونی بهش میده. بریم ببینیم. من اینو بردارم که دوتاشو با هم ببینید. یه رفرش میکنم. الان عکس دوم اینجا باید لود بشه. بذار من VPN رو ببندم. یه بار دیگه رفرش میکنم. الان اگه یه لحظه دقت کردید اکثرتون نمایش نداد یه دونه کلمه واتر نوشته بود اینجا. ببینم دوباره نشون میده. عجیبه که لود نمیکنه. فکر کنم فیلتر شکنم و بعد روشن بکنم. نگاه کنید بچه ها اکثر نتونست نشون بده. این همون تکستی که شما داخل آلت می نویسید بچه ها. من اینو عوضش بکنم. الان مثلا یه چیزی میده داری ولی بنویسم. این دوباره رفرشش میکنم. یکونم اون شده همون کلمه که میشه. پس زمانی که عکس رو نتونه نشون بده این تکست رو نشون میده که خیلی مهمه چه شما بنویسید حتما تکست های با معنی باشه. بذار من VPN رو روشن کنم. اینم اکثر با VPN نشون میده. آره VPN میخواستم این عکس اومد. بذار من یه طول عرضم بهش بدم. دوباره رفرش کنم. خب عکسمونه. هر دفعه که رفرش کنم یه عکس رندوم به من میده. این لینک خاصیتش اینه. رفرش کنم یه عکس دیگه به من میده. پس ما دو تا روش داریم برای قرار دادن عکس داخل در حقیقت
پروژمون به صورت ریلیتیو یا نسبی یا به صورت لینک خارجی. چند تا اتریبیوت هم داشتن، یه دونه آلت داشتن که خیلی مهمه، اگه عکس رو نتونه نمایش بده چیزی که الان دیدیم اون متن رو نشون میده، و یه دونه یه اتریبیوت داشتیم برای ارتفاع، یه اتریبیوت هم داشتیم برای عرض عکسمون که میتونیم اینجا مشخص بکنیم، میتونیم تو سی اس اس هم مشخص بکنیم، میتونیم اینجا هم مشخص بکنیم. خب بریم داخل سایت دیجیکالا یک از این عکساشو بچه‌ها هم ببینیم این چه شکلیه. یا کنید بچه ها یه عکس پیدا بکنیم اینجا، یکی از محصولاتشو باز کنیم، بعد یکی عکسشو بزنم باز شد، بزنم وی پی ان رو ببندم بچه ها، بلش کنیم این اسپکت بکنم. این تگ آی ام جی داره، این حالا یه سری اتریبیوت اضافه داره که فعلا ما باش کاری نداریم بچه‌ها، این اتریبیوت رو جلوتر یاد میگیریم که در حد دیتا سورسی چیه، اتریبیوت های در حد دیتا چیه، به چه دردی میخوره. یه دونه کن اس ار سی داره بچه‌ها، اگه دقت بکن این هم از آدرس ریلیتیو استفاده کرده، میبینید بچه‌ها این یه آدرس ریلیتیوه. بعد اگه همین رو کپی کنم و اون عکس رو میتونم به صورت جداگانه هم اینجا داشته باشمش، میبینید بچه‌ها این دقیقا آدرس اون عکسه که به صورت ریلیتیو داده شده. خب یه سری اتریبیوت داره که حالا فعلا باش کاری نداریم، جلوتر میبینیم انشاءالله و راجع بهش صحبت میکنیم. خیلی خب همینجا این درس رو تمام بکنیم. اینجا هست ما در رابطه با دقیقا لینک ها صحبت کردیم، دو مدل لینک داریم، لینک اکسترنال داریم، لینک اینترنال داریم که در حد فرقشون اینه که این میره توی سایت خارجی، این به ما رو هدایت میکنه به یک صفحه از همون پروژه خودمون. تگ آی ام جی داریم برای نشون دادن عکس، دو مدل سورس میتونیم بهش بدیم بچه ها، یه مدل سورس میتونیم به صورت اینترنال بهش بدیم، یعنی سورسمون عکسمون داخل خود فولدر پروژه قرار داره، و یه مدل هست که سورسمون میشه آدرس بیرونی توی سایت دیگه. به امید دیگه تا جلسه بعدی که ادامه مبحث رو در خدمتتون باشم. فعلا خداحافظ.